بریم سراغ مونتاژ شفت گیربکس اتومات زدف استرونیک. اگر گیربکس رو برعکس جمع کنیم میتونید شفت رو روی کار جمع کنیم و اگه گلدونی بالا بخواین گیربکس رو جمع کنیم بهتره که شفت رو جمع کنیم، شفت کلاج و اینا رو هم جمع کنیم بزنین جا، بعد ببندید که این مدل راحت تر هم هست، در کل بهتر از برعکس جمع کردنشه. روی شفت اصلی یه سوراخ هست انتهای شفت که این پیم میره داخل اینجا به این صورت. این از اینو یه جوری میبندیم بگیره که بشونیم پیمو از پایین عبور بدیم. توی 12 سرعته کلا ما 3 تا دنده اصلی داریم، 1 و 2 3 که البته وقتی پشت آمپر میبینی 3 منظور این دنده 3 نیست و در واقع دنده 2 یه ذره پیچیده است چون نیماشو نمیشمره پشت کامپیوتر، ولی خب اگه سیستم قدیمی رو یا اون ویدیو نحوه کار گیربکس دستی ما رو دیده باشین تا حدودی متوجه میشین که یه گیربکس اتومات 3 تا دنده اصلی داره، هر کدوم نیم دارن و یه سبک سنگین که 2 برابر میکنه میشه 12 تا سرعت غیر از عقب. این 2 تا کشویی داره توی 12 سرعته. توی 16 سرعته یه دونه اضافه داره که اصلا بیخیالشین چون توی ایران زیاد نیست و مهم هم نیست. 2 تا کشویی یکیه و چپ و راست هم نداره و میخوای شما کد فنی رو بالا یکیشو کلا میذاریم کنار که از این سمت میاد و بعداً جا میزنیم. این از این. یه سری واشر هست که دنده ها رو نگه میداره. این واشرها سایز بندیه و موقعی که باز میکنیم ببینید کدوم و کجا انداختن که حالا به تنظیمات دندش میرسیم به موقعش. 034 توی این گیربکس همه پایین بودن و 208 همه بالا، معمولا همینه، ولی خب ممکنه کد دیگه ای رو برای اینکه خلاصی دنده ها رو تنظیم کنن کد دیگه استفاده کرده باشن. من یه دونه دیگه از این سیخا دارم، حالا اگه نداشته باشینم زیاد اهمیتی نداره. میریم سراغ همین 034 و شمارهش رو به پایین میندازیم چون وقتی دنده میشینه ببینیم مرکز دنده این واشه رو داره که خورده نشه، شماره ها روش نباشه و اینا برعکس هم زیاد اهمیتی نداره. پس دیگه حالا 208 رو باز شمارهش رو بالا میندازیم، اینو میندازیم داخل و توی این شیار میچرخونیم، پایین ترین شیاری که هست میچرخونیم و ببینید نمیفته. حالا این سیخ که من دارم از پایین میزنم روی همین سوراخی که هست، میزنم جا که فعلا تکون نخوره تا من بقیه کاراشو بکنم. حالا دنده ها رو جا میزنیم. دنده ها خب عقب بالاترین قسمت 1 2 و 3 که روی شفت میخوره. ما الان 1 و 2 رو میخوایم جمع کنیم و عقب 3 کلا روی شفت کلاج میخوره. حالا میگم زیاد به شماره‌هاش توجه نکنیم. میشه الان کوچکترین دنده غیر از 3. این 3 که کاریش نداریم میذاریم کنار، میمونه 3 تا دنده دیگه، یعنی 1 و 2 و عقب. کوچکترین دنده رو ور میداریم که این باشه و این جایی که کشویی میره داخل رو اینجوری رو به پایین میذاریم، در واقع جلوی گیربکس میشه اینجوری. حالا اگه این سیخ هم نداشته باشین از سیخ خودش هم میتونید استفاده کنین یا اگه دنده رو بذارین نچرخونین واشه رو نمیچرخه، ولی خب حالا اگه داشته باشین بذارین هم بد نیست. حالا یه دونه باز 208 ور میدارم میندازم این پایین که رسید میچرخونم و دوباره سیخو میزنیم سر جاش. حالا سیخ شله یه ذره تکون میخوره. حالا که جا زدیم ما خلاصی دنده خود شرکت گفته 15 تا 25 صدم این خلاصی این دنده باشه. این الان از 15 صدم هم کمتره، میتونیم با یه فیلر اندازه بزنیم. به خاطر همین میگم این واچر سایز بندی داره. اگه خوردگی داشته باشه حالا نخواستین تعویض کنین میتونین واشرهای مختلف استفاده کنین، زیادم نیستن توی بازار واقعیتش. پس اگه این مرکز این دنده ها این واشرهای وسطش هم تعویض میشه، در میاد، یه خار داره در میاد. خب این از این دنده رو جا زدیم. حالا دنده 1 رو به بالا کشویشو قرار میدیم. کشویی 1 و عقب یکیه توی 12 ساعته. حالا اینو میخوایم رو به بالا قرار. باز دوباره یه واشر 034 ور میداریم. این
خار رو باید در بیاریم. وقتی خار هست دیگه اینا جا نمیره، دنده جا میره، کشویی جا میره، ولی اینا واشرها جا نمیره. همطور که میبینین هیچ رول برنگی هم نداره و روی همینا میچرخه. یه ذره ممکنه اذیتتون کنه چیدن این واشرها، اعصابتون خورد کنه. سمت کشویش رو بالا جا میزنیم. واشر رو در نیاوردم دیگه، این واشر هست که اون واشر رو تکون نخوره. حالا باز یه دونه 208 ور میداریم، خودش رو بالا میذارم که روی واشر دنده نباشه. سیخ رو باید بدیم پایین دیگه. چپ چیزم نداره، کجوکو اینا هیچی نداره، فقط همجوری هر جا که جا زدیم. یه ذره باید بدیم بالا، چون یه کم اون خلاصی 7-8 صدمه واشر میرفته پایین دیگه. یه کوچولو بالا پایین کنی میره جا. به محض اینکه تنظیم شد خار رو جا میزنیم، دوباره بیاد بالا که تکون نخوره. حالا کشویی یه دنده نداره، یه جایی که دنده نداره میخوره روی همین خاری که داریم میخوره. چپ و راست هم که گفتم نداره. حالا کداشو بدیم روی پایین، مشکلی نداره. میتونین همچنان که خار هست اینو بذاریم، هیچ مسئله‌ای نیست. دوستان حمایت فراموش نشه، مثل همیشه لایک کامنت کنیم تا بتونیم گیربکس اتومات هم به یه سرانجام خداوند بالاخره یه عمری بده به یه سرانجام برسونیم مثل گیربکس های دستی و به یه نتیجه خوبی برسیم. حداقل راجبش ممنون میشم واقعا حمایت کنیم که همکنون نیازمند لایکاتون هستیم. خب اینو جا زد، ببین الان رفته سر جاش. ممکنه بگین چرا ترمز نداره، واقعا تو این ویدیو شاید طولانی بشه. اینا ترمز دنده نداره، یه شفت جدا سر فرصت. به قولی این شاید دومی سومین ویدیو این گیربکس باشه دارم میذارم، پس اگه فرصت بدین و عمری باقی باشه واقعا تمام نکاتش رو سر فرصت میگیم و ما رو دنبال کنین، علاقم دارین که ممنونتون میشم. بالاخره یه کاری رو شروع میکنی همون اول نمیشه همه چی رو گفت و توی ویدیو 10 دقیقه‌ای نمیشه. بالاخره مثل همین گیربکس دستی که گذاشتیم یه مدتی طول میکشه، شاید یه سالی حداقل بخواد که ما بالاخره یه 20 تا گیربکس باز کنیم و کم کم نکات مختلف رو بگیم. حالا شاید هم ما نبودیم هم حالا یه دوست دیگه بالاخره پیدا بشه این کار رو ادامه بده. بازم این 34 رو ور میداریم میذاریم سر جاش. خار رو میکشم پایین تر یه مقدار که این بره. به محض اینکه اومد جا میزنم. حالا نوبت دنده عقبه. دنده عقب همینطور که میبینید زاویهش فرق میکنه، کوتاه‌تره دیگه، مشخصه. دنده عقب زاویهش هم با این دنده فرق میکنه چون یه رابط داره. اینو میذاریم با 08 رو میذاریم. خار رو باید بدم پایین. این به این لبا توجه نه، هیچ اهمیتی نداره کدوم ور جا بزنیم. اگر جایی هم اشتباه میکنم، من همیشه قدیم میگفتم، حالا شاید خیلی وقت توی ویدیو هم نگفتم، جایی اشتباه دارم میگم، خوشحال میشم دوستان بگن، به من یاد بدن حداقل که دوستان دیگه هم دچار اشتباه نشن. و ببخشید دیگه، در همین حد در توانمون هست و همینقدر بلدم واقعیتش. خب دنده عقبم جا زدیم. خلاصیاشو همینطور که گفتم باید بین 15 تا 25. خب ترجیحاً قطعاً هم 15 صدم بهترینشه، ولی راه داره تا 25 صدم هم خلاصی داشته باشه این دنده ها، مشکلی نداره. اینم که کشویی دیگر رو از اون ور جا میزنیم. حالا سر فرصت شفت کلاج و این کریرهای وسطش هم جمع کنم، اونا رو هم یکی توضیح. حالا که اینو جا زدیم، این سیخ خودش رو ور میداریم، این پیمش رو میذاریم اینجا، هول میدیم و خار ما میره پایین و این جاش قرار میگیره. حالا میگم سخت نگیرین، اگه اون خار رو نداشتین مشکلی نداره. اگه دنده رو تکون ندین، این ببین الان افتاد، تکون ندی دنده رو میره جا. حالا که رسید به بیخش یه هولش میدیم دوستمونو که بره داخل سوراخ شفت.
ایراد نگیرین از من، دارم برای ویدیو دارم جمع میکنم، دنده ها همه کثیفه. یه وقت نگین چرا انقدر داری کثیف جمع میکنی شفته. البته همیشه جوینده یابنده است، دنبال ایراد باشی ایرادو پیدا میکنی. این از این، خلاصیاش خوبه، همه چی خوبه، موفق شدیم شفتش رو جمع کنیم. خب اون سمت شفتم بگم که ببینید این تو، حالا میگم به موقعش یه خار میخوره، شفت کلاژ میاد میره داخل این شفت قرار میگیره. اینم که باز یه جا، این کشویی هم که یه جا باز دنده نداره میخوره روی همین خاری که الان جا زدیم. پیداش کنم کجا رفت گوشی. ناش جلو چشمم نمیبینم. اینم جا میزنن اینجا، البته موقت این چون در میاد دیگه وای نمیشه اینجا، ولی از این ور میره توی دنده 2. این کشوی مال دنده 2 و 3. حالا ممکنه 3 در واقع دنده پشت کامپیوترتون که نشون میده دنده 5 و 6 و 11 12، ولی ما حالا اینجا بهش میگیم 3. میگم اون ویدیو آموزشی چیزو نحوه کار گیربکس دستی رو نگاه کرده باشین. سیستم گیربکس های کامیون اکثرا شبیه همه، چند تا دنده اصلی داره، یه نیم دنده داره که با جابجایی دنده ورودی، 2 تا دنده ورودی داره، اونا رو جابجا میکنه. اون نیما شکل میگیره که ما بهش میگیم نیم، در واقع یه سرعت متفاوته، ولی خب چیزی که هست این از این. یه سبک سنگین هم داره که 2 برابر میکنه، یعنی 6 تا دنده، الان این 3 تا دنده و نیما 6 تا دنده درست میکنه. سبک سنگینی که برعکس میکنید دوباره سرعت جابجا میشه و 6 تا دنده دیگر رو به ما دسترسیشو میده. این از این تمومه. و میکروفون استفاده نکردم، امیدوارم صدام زیاد بد نشده باشه، شارژ نداشت. مثل همیشه دوستان موفق باشید.